بسم الله الرحمن الرحیم. بنده محمد رمضانی هستم، مدرس و مشاور BPM. 13 سال سابقه فعالیت تو این حوزه رو دارم و افتخار اینو داشتم که تو 10 تا از پروژه های کشور مشارکت داشته باشم. با سلسله ویدیوهای آموزش BPM در خدمتون هستیم. امیدوارم که مباحث براتون مفید باشه و ویدیوها رو دنبال بکنید. میخوام از اینجا بحث رو شروع بکنم که اصولا ما دو نوع فعالیت تو سازمان داریم. فعالیت‌ها یا از جنس پروژه هستن یا از جنس پروسه یا فرایند. خب مشخص پروژه نقطه آغاز پایان مشخص و معینی داره و معمولا هم تکرارپذیر نیست. سازمان‌ها پروژه‌های خودشون رو در واقع تو قالب گان چارت یا WBS یا ساختار شکسته کار تعریف میکنن. از اون طرف ما پروسه داریم که ویژگی اصلیشون تواتر داشتن هست و تکرارپذیر بودن. منتها خیلی از پروژه ها هم از طریق پروسه ها و فرآیندها اتفاق میفته. یعنی ما از اون طرف، یعنی سمت پروژه هم که وارد میشیم، مجدد به پروسه یا فرآیند میرسیم. برای همین هستش که فرآیند DNA تمام سیستم های مدیریتی تلقی میشه. ما تو انواع در واقع سیستم های مدیریتی ملاحظه میفرمایید که بحث فرآیند رو داریم، مثل انواع ایزوها، 6 سیگما، EFQM، BSC و خیلی از مباحث دیگه که ما میخوایم امروز راجع به اینها صحبت بکنیم. مقوله فرآیند تو پروژه های مختلفی کاربرد داره دوستان، از جمله معماری سازمانی و طرح جامعه فناوری اطلاعات. تو اسلاید بعدی یه مقدار مبسوط‌تر به این موضوع میپردازیم، از جمله انواع ایزوها، تحلیل و طراحی سیستم های اطلاعاتی، پروژه های ERP، پروژه های از جنس استراتژی، بهبود، بهره‌وری، آرزویابی و بسیاری از مباحث دیگه که در واقع فرآیند درش دخیل هست. بپردازیم به اینکه فرآیند تو پروژه های معماری سازمانی چه کاربردی داره. دوستان معمولا معماری سازمانی که یکی از مقوله های بسیار مهم و پروژه های خیلی مهم تلقی میشه تو سطح دنیا، طوری که خیلی از سازمان‌های امریکایی موظف هستن معماری سازمانی انجام بدن. قانونی وجود داره تو ایالات متحده تحت عنوان کلینگر کوهن که سازمان‌های دولتی و بزرگ امریکا رو مجبور میکنه که باید معماری سازمانی اتفاق بیفته داخل مجموعه‌شون. مقوله بسیار مهمیه. خب خیلی نمیخوایم وارد مباحث معماری سازمانی بشیم، ولی معمولا معماری سازمانی تو لایه‌های مختلف سازمان اتفاق میفته. ما می‌خوایم سازمان رو معماری بکنیم. بالاترین لایه‌ای که تو نوک هرم دارید می‌بینید دوستان، لایه کاریه. لایه کاری همون فرآیندهای سازمان ما هستن که بر اساس این لایه کاری، لایه اطلاعات، لایه برنامه‌های کاربردی، لایه داده‌ای یا دیتابیس و لایه زیرساخت رو خواهیم داشت. یه مقدار بیشتر راجع به این موضوع صحبت بکنم. این در واقع متدولوژی و چارچوب کلی خیلی از پروژه های معماری سازمانی کشور و در واقع دنیا هست. ما هرمی که تو اسلاید قبلی خدمتتون معرفی کردم رو استخراج میکنیم، بر اساس وضعیت موجودی که استخراج کردیم، تحلیل هایی که انجام میدهیم و مطالعات تطبیقی به وضع مطلوبی خواهیم رسید که دوستان ملاحظه میفرمایید بالاترین لایه‌ای که اینجا وجود داره همون لایه فرآیندها هست. بر اساس اون فرآیندهایی که ما تو وضعیت مطلوب استخراج میکنیم و میگیم که سازمان باید این فرآیندها رو داشته باشد، لایه اطلاعات استخراج میشه. بر اساس لایه اطلاعات لایه در واقع سیستم های کاربردی، بر اساس سیستم های کاربردی طراحی شده لایه داده و نهایتا لایه زیرساخت که مشخص میکنه چه زیرساختی مد نظر هست. دوستان تأمل بفرمایید که سرمنشأ و شروع تمام این مراحل از فرآیندهای سازمان هست. پس تو پروژه های معماری سازمانی و طرح جامعه فناوری اطلاعات، مقوله فرآیند نوک پیکان هستش که خیلی حائز اهمیته. تو پروژه های ERP هم خیلی کاربرد داره. من میخوام یه مثال بزنم از یکی از پروژه های ERP کشور که در واقع اسم پروژه ارزیابی و انتخاب ERP یکی از وزارتخونه ها بود.
که در واقع یه شرکت کانادایی تحت عنوان شرکت تک به عنوان مشاور اومد کنار وزارتخونه قرار گرفت تا نهایتا مشخص بکنه که کدوم ابزار کاربرد بهتری داره برای وزارتخونه و اون انتخاب بشه. حجم اصلی و کار اصلی که تو اون پروژه انجام شد بحث فرایندها بودن. یعنی ما فرایندها رو استخراج میکردیم و این در واقع شکل سمت چپ رو ملاحظه بفرمایید. بیزینس پروسس مدل ها استخراج میشدن. بر اساس بیزینس پروسس مدل هایی که استخراج میشدن یه ترجمه اتفاق میافتاد به سیستم فانکشن مدل ها و این سیستم فانکشن مدل هایی که بر اساس فرایندها استخراج میکردیم تطبیق داده میشد با سیستم فانکشن مدل های سیستم هایی که تو بازار وجود داره و اون سیستمی که نهایتا بیشترین انطباق رو داشت انتخاب میشد به عنوان سیستم اصلی. پس اینجا هم مقوله فرایند یکی از بحث‌های اصلی هست، یا حتی تو بحث استقرار ERP فازهای اولیه‌ای که ما خواهیم داشت از جنس BPM و فرایندی هست. پس تو مقوله ERP هم فرایند در واقع حرف اول رو میزنه. یکی دیگه از کاربردهای فرایند تو تحلیل و طراحی سیستم‌های اطلاعاتی هست. ما در واقع یه نمودار اینجا داریم تحت عنوان یوز کیس. دوستانی که تحلیل طراحی سیستم خوندن حتما آشنا هستن که در واقع خب خیلی یوز کیس ساده ایه تحت عنوان تغییر کلمه عبور. این در واقع بیزی سبزرنگیه که اینجا داریم نشون میدیم و اینکه چه کاربرانی میتونن باهاش کار بکنن. منتها بحث اصلی که تو یوز کیس مطرح میشه مراحل یوز کیس هست یا مراحل مورد کاربرد. به چه ترتیب؟ میگیم که برای اینکه این یوز کیس اتفاق بیفتد کاربر اولین کاری که میکنه چی هست؟ متناسب با این کاری که کاربر انجام میده سیستم چه عکس العملی از خودش نشون میده. به قول آقای ویتن میگه که اکتور اکشن سیستم ریسپانس، یعنی کاربر یه اکشنی رو انجام میده که بر اساس اون سیستم یه عکس العمل یا واکنشی رو در واقع خواهد داشت. خب اینجا هم دوستان اگه تأمل بفرمایند میبینن که ما یه سری مراحل داریم. 1 2 3 4 5 6 اومده گفته که آقا این روال انجام این یوز کیس هست. عملا همون فراینده، یعنی ما فرایندی رو خواهیم داشت اینجا که تحت عنوان یوز کیس ترسیم کردیم. پس به راحتی میتونیم مراحل یه مورد کاربرد یا مراحل یه دونه یوز کیس رو از روی فرایند استخراج بکنیم. یا این نموداری که باز هم تو تحلیل طراحی سیستم کاربرد داره تحت عنوان سیکونس دیاگرام، این هم مبنا و بیس اصلیش در واقع فرایندها هستند. خب این هم شکل خوبی است که از طرف شرکت IDS شیر ارائه شده. شرکت IDS شیر شرکت مشاوره مدیریت شرکت SAP آلمان هست. شرکت SAP که خب به هر حال تو حوزه ERP خیلی مطرح هست و جزو بهترین فروشنده های ERP تلقی میشه که شرکتی از این مجموعه جدا شد تحت عنوان IDS شیر که این دوستان هم اومدن اشاره کردن که ما مقوله فرایند رو تو مباحث مختلفی خواهیم داشت، از جمله در واقع کوالیتی منیجمنت، بحث EA و بحث پروسس کاست منیجمنت که خب به هر حال تمرکز داره میکنه و این نکته رو اشاره میکنه که بحث BPM مقوله بسیار مهمی است و تو این حوزه ها کاربرد داره. دوستان خیلی گذرا سعی کردیم اشاره بکنیم در مورد اهمیت فرایند که خب واقعا بحث قابل قبول و کاربردی هست. من از دوستان خواهش میکنم که خیلی سریعتر مطالعاتشون رو این حوزه شروع بکنن. و آخرین نکته که میخوام عرض بکنم برای عزیزانی که تازه ورود میخوام بکنن تو این مباحث این هستش که بعد از اینکه تو این حوزه دانش و مهارت کافی کسب کردن میتونن تو دپارتمان های مختلف مثل واحد فناوری اطلاعات، واحد سیستم ها روش ها، واحد تضمین و کنترل کیفیت، واحد تشکیلات و برنامه ریزی که اینها در واقع واحدهای خیلی قابل توجهی هستن تو هر سازمان مشغول کار بشن و بازار کار خیلی خوبی رو هم داشته باشن. انشالله سعی میکنیم با ویدیوهای بعدی مقوله BPM رو براتون
بیشتر تشریح بکنیم. خدا نگهدار.